انگار بلاها تو ایران شیفت بندی شدن. حالا سیل اومد. بعد از خشکسالی، آلودگی، گرونی و بی برنامگی، این هفته بارون کارو تموم کرد. ایلان بیش از 100 میلیمتر بارش داشته. دسفول بالای 140 میلیمتر. این عددها یعنی هشدار قرمز، یعنی سیل قطعی. ولی باز هم همه غافلگیر شدن. دسفولی که از ابتدای سال آبی فقط 5 میلیمتر بارش دیده بود، یهو با بارشی روبرو شد که شهر رو شوکه کرد. نتیجهشو دیدیم. گردشگرا تو سیلاب در تو بیرون گیر افتادن. لحظه های هولناک سیل تو روستای ملا سلطان علی ثبت شد. زندگی یه زنبوردار تو چند دقیقه با آب رفت. این فقط یه بارون نبود، این حاصل سالها بی تدبیریه. وقتی خشکسالی رو شوخی میگیری، سیل جدی جواب میده. ایران یا تشنه است یا غرق، وسطی وجود نداره. اگه فکر میکنی این وضعیت نباید عادی بشه، لایک کن و منتشر کن و پیج رو فالو کن تا این بلاها بی صدا رد نشن.